کمبودهای رایج مواد مغذی در گیاهان و نحوه رفع آنها. آیا گیاهان شما علائم نگران کننده ای از بیماری را نشان می دهند؟ خب، همه مشکلات مربوط به سلامت گیاه توسط آفات یا بیماری ها ایجاد نمی شود. به جای اون، عوامل دیگری نیز وجود دارد که باید در نظر بگیرید، مانند عدم تعادل مواد مغذی که در این حالت گیاهان شما ممکن است عنصر خاصی را به مقدار زیاد یا خیلی کم دریافت کنند. خوشبختانه برخی از سرنخهای بصری وجود دارد که می توانید به دنبال آنها باشید. شایان ذکر است که بسیاری از علائم کمبود به نظر شبیه هستند که معمولاً شامل تغییر رنگ، اعوجاج برگ یا ساقه گیاهان شما می شود. در این ویدیوها شایع‌ترین کمبودهای مواد مغذی در گیاهان و نحوه رفع آنها را بررسی خواهیم کرد. کمبود مواد مغذی چیست؟ همه گیاهان به مواد مغذی نیاز دارند تا بتوانند رشد کنند و به سلامت گیاه دست یابند. اگر در خاک پرورش می دهید، گیاهان شما مواد مغذی خود را از کودها و همچنین ترکیب طبیعی نوع خاکی که استفاده می کنید، دریافت می کنند. برای هیدروپونیک و سایر محیطهای بدون خاک، به احتمال زیاد از یک محلول مغذی مخلوط شده استفاده خواهید کرد. صرف نظر از اینکه از کدام روش رشد استفاده می کنید، باید اطمینان حاصل کنید که گیاهان شما به مقدار مواد مغذی و تعادل مناسب آن دسترسی دارند. گیاهان شما به مقادیر بیشتری از مجموعه خاصی از عناصر ضروری به نام درشت مغذی‌ها نیاز دارند. درشت مغذی‌ها از نیتروژن، پتاسیم، فسفر، کلسیم، گوگرد و منیزیم تشکیل شده‌اند. گیاهان شما همچنین به مقادیر کمتری از مواد مغذی دیگر نیاز دارند که به عنوان ریز مغذی شناخته می‌شوند که عبارتند از بور، مس، آهن، منگنز، مولیبدن، نیکل، کلور و رویی. بیشتر کمبود مواد مغذی ناشی از کمبود مواد مغذی در محیط رشد یا محلول غذایی است. با این حال، عوامل محیطی نیز می توانند نقش داشته باشند، زیرا شرایط نامطلوب رشد می تواند بر توانایی گیاهان شما برای جذب مواد مغذی تأثیر بگذارد. این حالت زمانی اتفاق می افتد که محیط رشد شما بیش از حد اسیدی یا قلیایی بوده یا تحت تأثیر خشکی یا غرقابی باشد. در صورت درمان نشدن، کمبود مواد مغذی می تواند بر توانایی گیاه برای تکمیل چرخه زندگی طبیعی، گلدهی و میوه دهی تأثیر بگذارد. در حالی که این مقاله به طور خاص به کمبود مواد مغذی می‌پردازد، باید به خاطر داشت که گیاهان شما می‌توانند از سمیت مواد مغذی نیز رنج ببرند، جایی که آنها مقدار زیادی از یک ماده درشت مغذی یا ریز مغذی خاص را جذب یا در معرض آن قرار می‌گیرند که همچنین تعدادی علائم بصری مشخص خواهند داشت. علائم رایج کمبود مواد مغذی. بارزترین علامت بصری کمبود مواد مغذی گیاه تغییر رنگ یا اعوجاج برگ است. با این حال، مهم است که توجه داشته باشید که بسیاری از علائم کمبود به نظر شبیه هستند و معموله که گیاهان شما در واقع ترکیبی از کمبود مواد مغذی را به طور همزمان تجربه کنند. شایع‌ترین علائم کمبود مواد مغذی در گیاهان: برگ‌های زرد. لبه‌های برگ زرد یا قهوه‌ای می‌شود. سوراخ در برگ‌ها. برگ‌ها سوخته یا پخته به نظر می‌رسند. برگ‌ها رنگ بنفش یا قرمز دارند. زرد شدن بین رگ برگ‌ها. برگ‌های کوچک یا کوتاه قد. لکه‌های زرد یا قهوه‌ای روی برگ‌ها. برگ‌های پیچ خورده یا بدشکل. ریشه‌های کوتاه یا ناقص. تفاوت در عملکرد و بازدهی. خرابی یا شکست در محصول. در ادامه به جزئیات بیشتر این علائم و کمبودهای مرتبط با آنها خواهیم پرداخت. قبل از شروع درمان یک چک لیست درست کنید. در حالی که ممکن است پس از شناسایی کمبود مواد مغذی مستقیما وسوسه شوید که به درمان بپردازید، مهم است که سایر عوامل مهمی را که می توانند بر سلامت گیاهان شما تأثیر بگذارند رد کنید. از این چک لیست برای ارزیابی اینکه آیا مسائل دیگری در جریان است یا خیر استفاده کنید. علائم حشرات یا بیماری ها را بررسی کنید.
برخی از آفات، مانند کرم‌ها یا کنه‌های عنکبوتی، می‌توانند باعث تغییر رنگ برگ یا سوراخ شدن برگ شوند. به همین ترتیب، برخی از ویروس‌ها و بیماری‌ها، از جمله ویروس موزاییک یا کپک خاکستری، می‌توانند ظاهر برگ‌های شما را تغییر دهند. خاک خود را بررسی کنید. اگر از خاک به عنوان بستر رشد گیاه خود استفاده می‌کنید، بررسی کنید که آن را زیاد یا کمتر آبیاری نکنید. تغییر رنگ برگ‌ها و رشد کم گیاهان میتونه به دلیل خاکی که خیلی مرطوبه یا زهکشی ضعیفی داره یا خاکی که خیلی متراکم است ایجاد شود. علاوه بر این، میتوانید خاک خود را آنالیز کنید که به ترکیب کلی مواد مغذی نگاه و تشخیص کمبود را آسان‌تر می‌کند. آب خود را چک کنید. کیفیت آب نقش مهمی در رشد سالم محصول دارد. برخی از منابع آب، مانند آب سخت، حاوی تعدادی مواد مغذی هستند، به این معنی که باید برنامه تغذیه خود را تنظیم کنید. آنالیز آزمایشگاهی آب خود را در نظر بگیرید تا بتوانید از ترکیب دقیق مواد مغذی آگاه شوید. دمای محیط رشد خود را بررسی کنید. اگر محیط خیلی گرم یا خیلی سرد باشد، میتواند باعث کندی رشد گیاه شود و در عین حال بر میوه دهی و گلدهی تأثیر بگذارد. قدرت مواد مغذی خود را بررسی کنید. همانطور که قبلا ذکر شد، تعادل مواد مغذی مهم است. اما همچنین بسیار مهم است که در نهایت گیاهان خود را بیش از حد یا کم تغذیه نکنید. اگر دوز مواد مغذی شما بیش از حد قوی باشد، میتواند باعث سوختگی گیاهان شما شود و در مقابل اگر خیلی ضعیف باشد، گیاهان شما کندتر یا متوقف میشوند. pH یا هیدروژن بالقوه خود را بررسی کنید. همه گیاهان دارای محدوده pH ترجیحی هستند که در آن شرایط بهینه برای جذب مواد مغذی را خواهند داشت. اگر خاک یا محلول غذایی شما خیلی اسیدی یا خیلی قلیایی باشد، روی توانایی گیاهان شما برای دسترسی به مواد مغذی مورد نیازشان تأثیر می‌گذارد. با یک متخصص تماس بگیرید. اگر محصولی را پرورش می‌دهید و مشکوک هستید که با کمبود مواد مغذی روبرو هستید، همیشه بهتر است با یک متخصص تغذیه گیاه تماس بگیرید تا اینکه خودتون مشکل را شناسایی کنید. با راهنمای سبز، با رفتار گیاهان و طبیعت اطراف خود بیشتر آشنا شوید. هر سوالی که در زمینه کشاورزی دارید، می توانید در قسمت نظرات از ما بپرسید. برای ویدیوهای بعدی ما را دنبال کنید. تا راهنمای سبز دیگر، بدرود.